میگه که خریدار اگر بردارد زم کن، نه بردارد کم کن. همین از بی ایمانی و بی وجدانی. بردارد زم کن نه، تو سکه و صورت دیده سودا نکن، تو خدا را دیده سودا کن. آیا نمی‌بیند همین سوداگر که پروردگار را می‌بیند؟ تو با سکه و صورت سودا نکن. تجارت تو با آدم از داد و گرفتت با خداست. امروز بعضی وقت آدم‌ها از بس که کمتر داراییشون خوبتر میشود، بالای پای خودش از دیگه اقتصادی استوارتر میشود، عقلش گم میشود. برعکس باید باشد. هر چقدر مستحکم شدی، اما قدر عقل استوارتر باید باشد. به اساس یا از روی به انصافی نرخ گذاری کردن، این تشه بر ریشه زدن است. در تجربه می‌بیند، می‌سوزد، باخت دارد، برد ندارد. یک عمر ناله میکند، اما سوزش دارد، عبرت ندارد، عقل به کار نمیبرد که سببش فریب مسلمان است یا به انصافی در نرخ‌گذاری است. بخصوص در روزهایی که مردم با اون نیاز دارند، نرخ‌ها برزیاد برداشته میشوند. این منتهای به ایمانی، به وجدانی و به ادبی و به اخلاقی و به سوادی نرخ‌گذار است. اون موادی که امروز مثلا 20 سامانی است، اندک بعد نگاه میکنیم که 50 سامانی شد. اساس ندارد که بالاش نرخ گذاشته باشه. اگر 2 سامانی 3 سامانی قیمت کرد، فهمیدن ممکن است. ببینید فروشنده در اون افتخار میکند که من همین چیز 20 سامانی را 80 فروختم. جولان میکند، خرسند میشد، پول دارد پچکه پچکه، اما این در 100 جای دیگه مصرف میشد، تمام عمر بیمار است. از نگاه روح و روانی، از نگاه اهل بیت بستگانش، مال مؤمن مار خانش برد. این مار جایی را میگزد. این سنت الهی است. فریب کردن هیچ وقت راه بردن نیست. بعد باخت است، ناکامی است و عاقبت پشیمانی است. علاوه بر اون که اخلاق و ادب کاسته هست، از همون کسانی که نرخ را به اساس بالا میبردارند، گویا که دیگر خدای ایمان و وجدان انسانی است، گویا نادیده میگیرند. بالای همین بدزبان هم هستند. نسبت به مشتری بدزبانی، بی‌ادبی و بی اخلاقی هم میکنند. چون چی است؟ کارش که فساد است، مناسبتش هم فساد میکند و عقل هم فساد میکند. این سخنهای مار و کژدمد، مار و کژدم گردد و گیرد دمد. این هم میگوید عجب این قبض چیست؟ یعنی آدم بدزبان شد، قبض دارد. قبض روحی و روانی جانی در خاندان و ناکامی دارد. این هم میگوید این قبض چیست؟ قبض مظلومی است که از دستت گریست. این بسیار یک به شکل آشکار و واضح است که پیامد دارد. بدزبانی و بدرفتاری، مردم آزاری، به اساس نرخ بالا بردن، در راه صبر نکردن، قبض‌ها دارد. قبض از خودت، از همسرت، از فرزندت، ناکامی‌ها دارد. برای میگه قبض مظلومی است که از دستت گریست. از دعای کسی که ستم دیده است بترسید، در کدام شکل نباشد.